از اول هفته جاری قرب رسمی دلار و یورو در تاجیکستان به است پایین می رود. بانک ملی تاجیکستان روز 16 ایون سال 2022 قرب رسمی دلار امریکایی را نزدیک 11 سومانی و 2 درم و قرب رسمی 1 یورو را نزدیک 11 سومانی و 48 درم مقرر کرده است. قرب رسمی روبل روسیه به تغییر 177 سومانی برای 1000 روبل باقی مانده است و اما در بانک‌ها قرب دلار الکی از 11 سومانی هم پایین تر رفته است. بانک اسخات روز 16 میلیون 1 دلار را با نرخ 10 سومانی و 55 درم و 1 یورو را با نرخ 11 سومانی و 10 درم می‌خرد، ولی برای 1000 روبل برابر قرب رسمیش 177 سومانی میداد. تشکیلات خرد دپوزیتی همو نیز برای 1000 روبل برابر قرب رسمیش 177 سومانی پیشنهاد میکرد، ولی برای 1 دلار 10 سومانی و 70 درم و برای 1 یورو 11 سومانی و 20 درم میداد. اوریون بانک 1 دلار را با قیمت 10 سومانی و 50 درم و 1 یورو را 11 سومانی میخرد. برای 1000 روبل در اوریون بانک 170 سومانی میدهند. قرب دلار و یورو در اول بهار سال جاری در پی افت به شدت قرب روبل خیلی بالا رفته، بالاروی به شدت نرخ و نوای محصولات را به همراه داشت. اکثر تاجران اون وقت محض افزایش قرب دلار را سبب بالا بردن نرخ مینامیدند. ساکنان امیدوار بودند که با افت قرب دلار که اینک 2 ماه باز ادامه دارد، نرخ‌ها نیز به قول معروف رو به پایین می‌آورند، ولی تا کنون پایین روی نرخ‌ها در بازارهای تاجیکستان مشاهده نمی‌شود.